قصه تغییر از همین قدم‌های کوچیک شروع شد. ساختیم، خلق کردیم، رشد کردیم. به خودمون باور داشتیم. هنوزم داریم. چون راه هیچ وقت برامون هموار نبوده. هر روز یه مانع سر راهمون سبز شده. سکوت، بیخبری، ناامیدی، نگرانی. تو تنها نیستی. وقتی میدونی چی میخوای، آینده روشنه. دوباره میسازی هر چیزی رو که بخوای. یه روز خوب رو با هم میسازی. تا رسیدن اون روز کنار هم هستی.